سلام، به بازار کشاورزی خوش اومدید. یکی از آفات مهم باغ بادام زنبور مغزخوار بادام هستش. زنبور مغزخوار بادام به جهت اینکه روی درخت میشینه و تخم گذاری میکنه، بیشترین خسارت زنبور مغزخوار بادام هم قسمتی هستش از زندگیش که به صورت لاروی یا مرحله کرمی شکل هستش. به محض اینکه این آفت از تخم بیرون میاد و در مرحله لاروی قرار میگیره، میاد روی میوه بادوم میشینه، حفره ای رو سطح بادوم ایجاد میکنه و داخل مغز بادوم میشه و شروع میکنه از داخل مغز بادام رو میخوره و از بین میره و به مرور زمان بادام دچار چروکیدگی میشه و حالا میفته و درختمون رو تقریبا دچار خزان زودرس میکنه. برای کنترل آفات زنبور مغزخوار مورد مهمی که باید رعایت کنیم رعایت بهداشت باغ هستش. همونطور که تو تمام ویدیوهایی که در مورد باغ ما بهش اشاره میکنیم، رعایت بهداشت باغ بسیار مهم هستش، چرا که زمستان گذرانی زنبور مغزخوار بادام و همچنین بسیاری از آفات داخل همین علف‌های هرس هستش و لابلای تنه درخت و همچنین روی سطح خاک. و اگر ما اصولی بهداشت باغمون رو رعایت کنیم تا حد زیادی میتونیم این آفت رو کنترل کنیم. اما شخم عمیق، یخاب زمستانه و همچنین رقم مقاوم کشت درخت بادام توی باغمون میتونه به ما کمک کنه برای اینکه درختمون نسبت به این آفت مقاوم باشه و همچنین کوددهی به موقع، حالا استفاده کنیم از کودهای ریزمغذی که تمام عناصر رو برای رشد درخت، میوه دهی و همچنین دونه بندی مغز بادام بهتر سفت بشه و تقریبا تا حد زیادی میتونیم با استفاده از تقویت بدنه درخت بادام زان خسارت زنبور مغزخوار بادام کنترل کنیم. سمومی که میتونیم استفاده کنیم برای کنترل آفات زنبور مغزخوار بادام میتونیم از دیازینون، دلتامترین و همچنین اتیون استفاده کنیم برای اینکه این آفت رو به محض اینکه توی باغمون مشاهده کردیم و تمامی موارد رو رعایت کردیم و نتونستیم این آفت رو کنترل کنیم، میتونیم از این سموم شیمیایی برای کنترل این آفت استفاده کنیم. امیدوارم که باغتون همیشه سرحال و پربرکت باشه. ویدیوهای بعدی ما رو هم دنبال کنید. لایک، کامنت و سابسکرایب یادتون نره.